یو سلام سلاتی، خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از چنل اون. بچه ما امروز 2 نفریم که قراره تو محدوده 100,000 تومان یه چارچوب 24 ساعته بریم. یعنی چی؟ یعنی قراره تو 24 ساعت صبحونه، نهار، شام و حتی تفریحات روزانه‌مون تو محدوده کلا 100,000 تومان رایج مملکت انجام بدیم. ببینیم آیا میشه یا نه. ما قراره در آخر ویدیو کسی که تونست تو محدوده 100,000 تومان خب دووم بیاره که دووم آورد، اما اگه کسی از این محدوده زد بالا نتونست با 100 تومان دووم بیاره، همین کارهای روزانه رو انجام بده، یه مجازات داره. مجازاتش چیه؟ قراره با 2 تا تخمه تو کلش میزنن که اونو آخر ویدیو معلوم میشه. حتما ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش هم بزنید تا هر موقع ما ویدیو میذاریم شما با خبر بشید و حتی کامنت انگلیسی بذارید تا ثابت نفره. چی برداشتی؟ من یه دونه شیرکاکائو با یه دونه بریم اینا رو بخوریم، باید دووم بیارم تا ساعت 2 که باید نهار بدیم. بریم بخوریم. بریم. طول کشید برای اینکه صاحب فروشگاه اجازه نمیداد. اول به فروشگاه رفتیم اما خیلی تلاش کردیم بهمون اجازه رو نداد، اما بعدش رفتیم وارد فروشگاه دیگه شدیم، اونم به مدت خیلی کوتاه گذاشت ما فیلم برداری کنیم، برای همین خیلی طول کشید. الان ما از فروشگاه مال مصطفی شد یه شیرکاکائو یه دونه هایوای به قیمت 24,000 تومان بعد مال من یه دونه بیسکویت شد با شیرکاکائو به قیمت 20 تومان. خب بچه‌ها صبحونه رو میزنیم واسه فیلم برداری میکنیم، یه خورده از طبیعت و اینو شاید یه خورده رفتیم چرخ سواری تا صبر کنیم برای نهار، بعد برای نهار باید یه چیز جور کنیم و شاید بعدش هم رفتیم دیگه نتیجه‌ای برای تفریح. خب بچه‌ها من الان منهای 20 تومان شدم، یعنی شدم 80,000 تومان. منم منهای 24 شدم، شد میشه 76,000 تومان. به سلامتی همتون. اینجا اومدم تک چرخ بزنم و گند زدم. از باید بریم داخل شهر که بریم وسایل ها رو بگیریم. الان ما وسط چالشیم، قراره که ما بریم وسایل برای ناهار تهیه کنیم که بریم ناهار بپزیم.
بعدش که بچه لایک رو به 1500 تا برسین. چالش بعدی جای متروکه شهرمون قراره که بریم. لایک ها اگه به 1500 تا برسونی ساعت 12 نصف شب با چند تا از رفیقامون میریم. پس لایک رو جای بزن. ترسناک شهرمون و اگه شما لایک ها رو به 5000 تا برسونی ما برای عید یه اتاق فرار تو کرج هست خیلی معروفه، اونا قطعا واسه تو ویدیوشون رو میذاری. برای چالش های بیشتر لایک کنید، سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش هم بذارید تا هر موقع ما واسهتون ویدیو میذاریم شما با خبر بشید و بیاید ویدیوهای ما رو تماشا کنید. بچه‌ها ویدیوهای بعدی خودتون داخل کامنت ها بگیم، خودمون هر چی هم باشه اجرا میکنیم. هر چالشی شما بگید ما همون لحظه اجرا میکنیم. کامنتاتون رو میخونم، حتما بذارید. بچه‌ها کودک درون اون باز شده چه ربطی داره؟ میبیا اوه من گفتیم چرا یه خودم اومدیم سرسره بازیم یاد بچگیامون افتادیم. فقط من دارم پاره میشه. جدی میفرمایی؟ اینایی که ما اینا رو بچه من پام خور زمین. مردم روی تاپ نشستم. یا خدا اومدین بچه دلتون نخواد. خب بچه ها ما نهار رو زدیم، داریم میریم سمت حسین هم رفته، داریم میریم سمت گینت که بازی کنیم. بچه ها ما از غذا خوردن که فیلم گرفتیم بعدش یه سری توضیحات داشتیم در مورد ویدیو میدادیم. یه مرد مادرش کنارش بود از پشت ما رد شد داخل فیلم افتاد، ما هر چی گفتیم برش میزنیم سانسور میکنیم قبول نکرد و مجبور شدیم اون یه تیکه رو پاک کنیم. شرمنده. بچه ها داریم میریم سمت گیم نت، بریم از گیم پلی بهتون فیلم میزنیم. خوشبختانه که فیلم بردارمون برگشته. بریم برای ادامه ویدیو. خب بچه ها رسیدیم گیم نت، بریم پایین ببینیم چه خبر. این فیلم بردارم ما زودتر اومده. سلام، خسته نباشی. ممنون. بچه ما قبلا یه میز رزرو کرده بودیم، الان میخوایم بازی کنیم، کال آف میخوایم بازی کنیم. بعد از بازی هم بچه پایینی منم بالای تاه مساوی کردیم 3-3. اینجا فرو کردیم. Stop working just to start a pack. Stop working just to start a pack. Got 2 cups of purple just to warm my balls. Stop working just to start a pack. Got 2 cups of purple just to warm my balls. Stop working just to start a pack. Got 2 cups of purple just to warm my balls. Stop working just to start a pack. Got 2 cups of purple just to warm my balls. Stop working just to start a pack. Got 2 cups of purple just to warm my balls. Stop working just to start a pack. Got 2 cups of purple just to stop working just to start a pack. Got 2 cups of purple just to warm my balls. Stop working just to start a pack. Got 2 cups of purple just to warm my balls. Stop working just to start a pack. بچه بازی ما تموم شد، نفر 15000 تومان شد. نیم ساعت PS5 بازی کردیم. آقا تا هم میخواد که یه دونه کیک بگیره. جدی میفرمایی؟ اینایی که ما اینا رو بیسکویته. منفی 5000 تومان. فرق نمی‌کنه. فرق نداره دیگه. خب بچه ها ما الان ناهار رو که زدیم یه استراحتی هم کردیم و یه خود داخل شهر دور زدیم. بعد الان میخوایم بریم برای خرید وسایل ارشاد. بچه ما اومدیم داخل شهر، اومدیم که وسایل بریم یه ساعت که وسایل رو می‌خریم برای شما
چرا میذاری؟ بچه ما جداگونه این دفعه تصمیم گرفتیم من و مصطفی با هم دیگه داخل فروشگاه نه، یعنی من یه جا برم مصطفی یه جا برم فیلمشون رو ضبط کنیم. اما چرا تا ما جفتمون با همه خریدی که استفاده کردیم همش با جفتمون به 5 تومن بوده. میخوام ببینیم آخه برای مجازات تخممون میخوایم ببینیم که کدوم خرج داره. میخوام این کارو کنیم که ببینیم جداگونه هم باشه. مثلا ممکنه من برم یه چیز بخرم مصطفی رو من بخرم، من اینجوری نمیشه. بعد جداگونه فیلمشو میگیریم و واسهتون میذاریم. بازنده و ویدیو مجازاتش هم فردا یا پس فردا واسهتون آپلود میکنه. بچه‌ها الان جدا میشیم، الان نیم ساعت دیگه ازم دیگه و ویدیوش هم ضبط میکنیم. از خودمون فیلم میگیریم. من اینجا بچه‌ها من از بچه‌ها جدا میشم، من برم داخل یه مغازه برم، اینا برم از یه مغازه که وسایل بگیرم. بچه‌ها من با تا خداحافظی میکنم. اینا دوچرخه‌ش هم اینجاست. الان ما از هم دیگه جدا میشیم، من میریم یه طرف، من میرم اینا یه طرف که بریم وسایلامونو بخریم که وسایل مورد نیاز. جدا میشیم. مصطفی برای خودش میره خرید میکنه و من با آقای فیلم مردم میریم با هم دیگه خرید میکنیم. رأس ساعت 7 همدیگه رو جلوی چهارراه القدیر میبینیم که تا ساعت 8 ما وقت داریم. 7 تا 7 تا 8 تا نیم اینا غذاها رو میپزیم و میل میکنیم و در آخر بعد ببینیم که کدوم پولا و وسایل رو فقط میشونیم. هیچ کدوم بندگی نشونه و ببینید کدوم بیشتر خرج کرده. اونی که بیشتر خرج کرده و نتونسته پولش رو نگه داره اون بازنده است. پس ما تو پارت بعد که سه شنبه قراره واسهتون آپلود بشه 2 تا تخم مرغ برمی‌داریم میذاریم سرش برای مجازات. بچه الان معلوم نیست که برای پختن باشه یا یکی بره کیک میخواد بگه یا یکی نوشابه میگیره. هر چیزی که دلش خواست فقط برای خوردنی باشه. اگه پختنی بود با هم دیگه میریم به یه جا طبیعت یه آتیش روشن می‌کنیم و روش غذامون رو کباب می‌کنیم اگه کبابی باشه. اگه نباشه الان از هم دیگه جدا میشیم، راس ساعت 7 هم دیگه رو میبینیم یا زودتر یا دیرتر. اونجا هم دیگه میبینیم کی بیشتر خرج کرده کی کمتر. بریم از اینجا دیگه چالش شروع میشه. فعلا با داشتا خدافظی میکنیم. فعلا خدافظ. بچه من به تا اینا زنگ زدم گفتم که من با 6500 وسایل خریدم. اینا بودو افتادن دنبالم من چی خریدم. الان تا رفته جلو در مغازه باباش، همینجور آروم داشتم میرفتم که من نبینمش. فکر کردم من این منطقه نگاه اومدن رفتم مغازه‌شونه. اینجا مغازه‌شونه. رفته مغازه نگاه کنم الان منو ببینه واکنشش چیه. تا شما دنبال من میگشتین؟ اون رازه نشون نمیدم بهتون. کجا؟ خونمون گذاشتم. پولام اصلا کم بود، دست نزن به پولام. دربارم چقدر پول داری؟ 10 تومن مونده برام. بقیه‌شو ببینم. باشه هستش نخریدم هیچی. بده. برو بخر آقا. گفتم ساعت 6 هم دیگه رو می‌بینیم. دیگه برو بخر. آها. ویدیو هم ضبط کردم اینو میذارم. بچه من یه دونه تیتاب گرفتم. یه صحنه جالب مواجه شدم که محمد اینا و تاها اینا دنبال من راه افتادن. رفتم بغل اون یکی مغازه منو دیدم فکر کردم نگاه میکنم من چی خریدم. بعد مغازه دارم نذاش فیلم بگیرم، شلوغ بود مغازش. بعد من بهش گفتم که بگو من 12 تومن شده پولم. گفت نگاه دارم میدوان. الان من اینا رو برم ایسکاشون رو در بیارم. اینا واسه چی دنبال منن؟ اینا میخوان که کاری کنن که تخم ما رو سر من بشکنه. نگاه کنین الان من برم پیداشون کنم. نگاه داخل این کوچه رفتن. گوشن این دوتا اینا هاشن. این هم از این سنه. چقدر شما دنبال من راه میافتین؟ به خدا اومدیم ما هم اونجا چیزی بخریم یهو تو رو دیدیم. آره من نمیدونی چیه شب چونم هم چش داره به قول طرف. محمد خب برو بگی یا واقعا نمیذارم دیگه. تاها چه چیزم اومدش. تاها اومدش. چی خریدی؟ خوش میده چطوره؟
اون زیاد نیست فوشای فهم کردی؟ فوش میدی جدی میفرمایی؟ اینایی که ما اینا رو مصور منم تو بردی چی خریدی؟ دو چه خرید؟ چی خریدی؟ چی خریده؟ پوره در بیا اول کی رو کنه؟ 3 2 1 با هم دیگه در بیا یه چقدر شد برای تو؟ 30 تومن آره چند شد برای تو؟ ها مال من شد 21 تومن برای من شد 6 تومن واقعا من با یکی که الان 30 میشم زیاد خوردیم چون بازنده این داستان ما آقای ارتحال خب بچه ها نگاه کنین من الان میدم تخم مرغ رو تهیه میکنم داشته هامون یه دونه اینجوری بخوره فعلا بریم برای تخم مرغ چالش بچه ها من تخم مرغ رو تهیه کردم شامو بخوریم بعد شام میزنیم رو سرش بفرمایید شما میزنه تو گلم میرم خونه دوش میگم میرم خونه ما بچه دلتون نخواد Huh? نه اوی یا حلی بگو خودم افتادم تو چاله خودم فور شدم امیدوارم لذت برده باشید تا ویدیوی بعد خداحافظ